سلام، عرفان سلیمی هستم با قسمت 32 از فصل سوم نقد ترانه در خدمت شما. امروز ترانه بیتوته از ایرج جنتی عطایی رو نقد می‌کنیم براتون با صدای راسین و ملودی فرید زولان. تنظیم میشم اگر اشتباه نکنم یا تیگران ساکیان یا واهان اسکندریان، دقیق نمی فکر میکنم تیگران ساکیان. این ترانه از آلبوم باغ بنفش اگه اشتباه نکنم منتشر شد، سر آلبومیه اون کار بود. راستین خواننده ای بود که با فرید زولاند کار کرد، به نظر من شروع خوبی هم داشت، ولی خب مسیر رو یه جورای دیگه تغییر داد و دیگه الان موزیکاش یه جورایی شبیه بچه داخله و فرسنگ ها از این ترانه‌ای که خونده و میخوام براتون نقد کنم کاراش دیگه فاصله داره. زیبای نازآلودگی، دل دل نکن آسین سر، حضور تو رها کن از بهانه های مختصر، با ساعت اندازه نگیر شبی رو که شب منه، جاده ها تعطیلن همه، جدا شدن قدغنه، بمون بشین بی توته کن میون شومینه و من، روشن شو از سایه این هم رقص شعله ها شدن، از رودکی، از مولوی، از اخوان، از شاملو، از کی کمک بگیرم و تو رو نگه دارم بگو، سرشار دلواپسی موسیقی سکوت تو، تا واژه‌ای زیبا کنی تو، ما تو من مبهوت تو، قهوه، شراب، آبجو، تر کن لبی هم پای من، از خاطر از حادثه بگو و لبخندی بزن، کنار یک وسوسه تو، نزدیک یک ترانه من، کفشاتو گم کن پشت سر، تنپوش تو آتیش بزن، از رودکی، از مولوی، از اخوان، از شاملو، از کی کمک بگیرم و تو رو نگه دارم بگو، با تو چه زیبا میشه از جنگل دلواپسی ها به لحجه دریا رسید تو خلوت خوشنگ. یه شاهکار از ایرج جنتی، یک عاشقانه که اصل رو راست حرفش اینه، میگه اومدی خونه من چند ساعتی با من باشی، من وسوسه هم که یه کنار یک وسوسه تو، یعنی من اون وسوسه هم که تو کنارش، من وسوسه عشق، وسوسه بوسیدن تو، وسوسه نزدیکی تو رو دارم. بعد میگه نزدیک یک ترانه من، یعنی من دارم از این حالی که به تو پیدا کردم و از این بیقراری که تو داری، تو میخوای این یک ساعت دو ساعت بگذره و بری، از تو و این حس احساس خودم و تو به ترانه میرسم. میگه زیبای نازآلودگی، یعنی ناز رو در واقع یکی اون زیبا رو، اون دلبر رو آلوده به ناز کرده، یعنی آغشته به ناز کرده و از ترکیبهای خود ایرج جنتی نازآلودگی، زیبای نازآلودگی، دل دل نکن آسیب سر، نگران نباش، بالاخره این چیزا تو رابطه عاشقانه زیر یک سقف هست دیگه، حضور تو رها کن از بهانه مختصر، یعنی کجا میخوایی بیرون نشستی کنارم. و میگه با ساعت اندازه نگیر شبی رو که شب منه، میگه امشب شب منه، شبیه که من میخوام خودم رو به تو نشون بدم، دل تو رو ببرم، این شب با ساعت اندازه ندید، این شب وسعتش، قدرتش زیاده، جاده ها تعطیل همه، جدا شدن قدقنه، خیلی خیلی زیباست. یعنی این بهانه هایی که این عاشقه داره میاره که معشوق حتی دقیقه بیشتر پیشش باشه، بمون بشین بی توتی کنیون شومینه و من، بی توته کردن یعنی خونه درست کردن، مقیم شدن، مستقر شدن، بمون بشین بی توته کن میونه شومینه بونن، روشن شو از سایه این هم رقص شعله ها شدن، این در واقع میگه از سایه این هم رقص شعله ها شدن، یعنی یک جور وجود هر دوشونو در کنار شعله ها و اون حرکتی که شعله آتیش داره، این حرکت سایه هاشون به یک رقص و یک همرقصی بین خودشون با آتش تشکیل میکنه و میگه از این سایه، ببینید چه پارادوکس جذابی، از این سایه تو روشن شد، از این سایه‌ای که
سایه مایی که هم رقص با شعله‌ها داره تکون می‌خوره تا از این هم رقصیه روشن شه. شاهکارش این قسمتش از رودکی، از مولوی، از اخوان، از شاملو اصلا کمک بگیرم تو رو نگه دارم چی برات بخونم، چه زمزمه این بکنم، یقه کدوم شاعر رو بگیرم. خیلی زیباست. میگه سرشار دلواپسی موسیقی سکوت تو، حتی سکوت اون دلبر رو هم که سراسر نازآلودگی و زیباییه، سرشار از دلواپسی میکنه. یعنی این سکوت تو، این اضطراب تو، نگرانی توشه، دلواپسی توشه. و چقدر این تشبیه شاعرانه است. من به تا واژه زیبا کنی، یعنی میگه تو که حرف میزنی کلام روی لبت واژه رو زیبا میکنه. تا واژه زیبا کنی تو، ما تو، من محبوط تو. بالاخره این معشوقه استرس داره، حالا باید برگرده به منزلش. بعد میگه به جای اینکه استرس داشته باشی قهوه، شراب، آب جد تر کن دیگه هم پای من، یه مقدار یخه آب بشه، از خاطره، از حادثه بگو و لبخندی بزن. که بعد میرسه به اون قسمتی که کنار یک وسوسه، کنار یک وسوسه تو، نزدیک یک ترانه من. تو پیش یک وسوسه نشستی، من پیش یک، من نزدیک یک ترانه. و زیبا میگه کفشاتو گم کن پشت سر، تنپوشتو آتیش بزن. ببینید این اتفاقا خیلی میفته دیگه. یا آقایی مثلا یه خانمی دعوت کنه خونش، با هم دوستن، دارن حرف میزنن. خدا این از این قصه ساده یه عشق کشیده بیرون و چند تا تشبیه و استعاره شاعرانه. و این که نگاه کنید موضوع خیلی ساده است، ولی تو جنتی عطایی باشی اینجوری می‌نویسی. یه سری ترمسورای جدید امروزی هم باشی فقط میگه خب کجا میری، نمیدونم فلان، دیدیم دیگه کجا میری، لباس رو بکن، کفشا رو بکن. بعد دیگه میره مثبت 18 میشه، میگه کفشاتو گم کن پشت سر، تنپوشتو آتیش بزن. بعد شما اگرم قراره مثلا از این ترانه برداشت اروتیکی هم داشته باشی، انقدر داره شاعرانه میگه که شما به سمت عشقه میری، نه به سمت هوسی که ممکنه برداشت ما از این ترانه بشه. با تو چه زیبا میشه از جنگل دل با پسیا، به لهجه دریا رسید تو خلوت خوش رنگ ما. و جنگل همیشه یه رعبی، یه ترس، یه وحشتی داره دیگه. میگه از این جنگل دلواپسی ها با تو به لهجه دریا میشه رسید، دریا رو میشه حرف زد. و در واقع اجازه بده که این خلوت خوش رنگی که امشب داریم ما رو از این جنگل دلواپسی ها رد کنه و به دریا، به لهجه آبی دریا برسونه. من خواهی ترنی دارم اینه که حس میکنم که از جنگل تنهایی هم رد شم، مهمون کوه شونه هم باشم. این جنگل میگم تنهایی داره، دلواپسی داره. و ترانه‌ای که شنیده نشده، خب یعنی راستین کنن خواننده شنیده نشده ایه. اگر یکی دو تا پارشنی داشته باشه شنیده شده داشته باشه، این جزوش نیست. اما پیشنهاد میکنم ترانه بازیم یا جنتی دوست داریم و میخوام رو بیدن. اگه ایدی مثلا جلو بودیم کار میکنم، حتی تو همون سال ها ایدی میکنم خیلی بیشتر صدا میکرد کار. به توتر رو با صدای راستی و ترانه یا جنتی براتون نقد کردیم. امیدوارم مورد توجهتون قرار گرفته باشه. من عرفان سلیمی خوشحالم که اندک توان دارم که بتونم این وقت رو اختصاص بدم براتون، برای نقد ترانه به نقد ترانه. امیدوارم که این برنامه مورد پسند توجهتون قرار گرفته باشه. هر جا که هستین خدایا نگهدارتون باشه. میبینمتون تا بعد.